امروز دومین سالگرد ازدواج منه و ته جیب من خالیه و فقط 20 یورو پول دارم و میخوام با این 20 یورو همسرمو سورپرایز کنم. میریم فروشگاه رسمن، انتهای فروشگاه رسمن که برین این دستگاه چاپ عکس رو میبینین. وقتی قسمت بیلدر رو انتخاب بکنین میتونین فقط با 20 سنت عکساتون رو چاپ بکنین. این شکلیه که گوشیتون رو با این کابلا یا ویلان وصل میکنین، عکس‌ها رو روش وارد میکنین و بعدش خیلی خوشگل این شکلی براتون چاپ میکنه. من حدود 40 تا عکس رو چاپ کردم که فقط قیمتش شد 10 یورو که خیلی خوبه. بعدم رفتم فروشگاه تدی تو قسمت قاب عکسا. مدل قاب عکسای خیلی خوشگلی داره که من این مدلش رو انتخاب کردم که خودت میتونی آویزون بکنی و به نظرم خیلی بامزه است. بعدم رفتم فروشگاه روی، کلی از این کیک های بامزه داشت. یه دونه کوچولو موچولوی 3 یورویی رو خریدم. دیگه دوون رفتم خونه با شمع روی میز تزیین کردم و این که اینم بدونید پول اصلا اهمیت نداره واقعا تو ازدواج. نه اینکه مهم